آیا شما هم دلتون میخواست انگشتر موکلدار داشته باشید؟ آیا میدونید این داستان چه هست و با واقعیت اون آشنا هستید؟ اگر شما هم دلتون میخواد که این مطلب رو داشته باشید و انگشتری به نام انگشتر موکلدار رو بشناسید، با من در ادامه همراه باشید تا پرده ای از این راز براتون بردارم. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی و مریضی باشید و تندرست باشید. عزیزان گرامیان، بارهای بار به شما عرض کردم اگر میخواد در زندگیتون به نور خداوند و برکات خداوند برسید، یادتون نره به پدر و مادرتون و بزرگترهاتون محبت بکنید و احترام بکنید. در این سالهایی که بنده در علوم غریبه پا گذاشتم و حالا در این راه جستجو میکنم و قدم میگذارم به سمت جلو، یکی از چیزهایی که سالیان سال شنیدم و بیش از همه شنیدم و بیش از همه از من درخواست شده حتی تا همین امروز، چیزی بوده که من امروز میخوام بهتون توضیح بدم. یعنی چیزی نیست جز انگشتر موکلدار. و اصلا ماهیت این انگشتر چیست؟ من در برنامه‌های گذشته فکر میکنم 2 برنامه در مورد این مطلب براتون ساختم. باز هم با توجه به این که مثل این که من هی مرتباً باید در مورد بعضی از مسائلی که 6 ماه گذشته، چند ماه گذشته برنامه ساختم، مرتباً باید هی برنامه بسازم، چون متاسفانه عزیزانی با توجه به این که من گذشته در قبل برنامه‌هایی در این موارد و باقی موارد ساختم، باز هم میان بدون اینکه برنامه‌ها رو ببینند و در کانال کاوش بکنند، میان و از راه رسیده اولین چیزی که از ما میپرسن آقا شما که دارید میگید انگشتر دارید، آیا انگشتر موکلدار دارید و به چه قیمتی هست این انگشتر؟ حالا من میخوام امروز براتون یک سری پرده بردارم از یک سری راز و رمز. واقعا مثل این که خود مردم ما دلشون میخواد که دچار مکافات و بیچارگی بشن. حالا نمیدونم این علتش چه هست، ولی فکر میکنم که باید زیادتر تلاش بکنیم تا مردم آگاه بشن. نگاه بکنید عزیزان، من در برنامه‌های گذشته‌ام در موردش صحبت کردم و گفتم که حالا این بحث انگشتر موکلدار و این مسائل چه هست و متاسفانه کلاشان و شیادانی در این فضا دارن این رو مرتباً تکرار میکنن. البته در همین برنامه در مورد این انگشتر و چگونه بتونید یک انگشتر رو مشابه اون داستانهایی که بهتون گفتن درست بکنید بهتون میگم، ولی واسید اول در موردش صحبت بکنیم، چون متاسفانه ایرانی ها من دیدم یه برنامه رو هنوز اولش رو نگاه نکردن رد میکنن و همین هست که نادانسته باعث میشه سر شما کلاه بزنم و خیلی از مسائل. پس لطف کنید اگر من براتون وقت میذارم برای خودتون ارزش قائل بشید و مطلب رو درست یاد بگیرید. هیچ موقع مطلب رو رد نکنید، نصف نیمه خورده شده مطلبی رو رد نکنید و باعث میشه همین شما که الان داری مطلب رو رد میکنی فردا دچار همین مشکل بشی و بگی ای کاش که من در گذشته این رو نگاه میکردم و متوجه میشدم. عزیزان اگر یادتون باشه در داستانهای ما یه چیزی بود به نام انگشتر سلیمان، درسته؟ انگشتر سلیمان خیلی از ماها در موردش شنیدیم که یک انگشتریه، این انگشتر درش جن و همه چیز رو جا کردن داخل اونو. این انگشتر به اصطلاح همه چیز توش بود و کل خادم توش داشت و سلیمان هم با اون طلسمی که از بالا بهش داده بودن همه کارا رو انجام میداد. باد و نمیدونم جن و پری و غول و دیو و عفریت و همه اینا تحت انگشتر بودن و این انگشتر برای آقای سلیمان هر کاری دلش میخواست انجام میداد. ولی دروغ از همینجا شروع میشه. دروغ بزرگ از اینجا شروع میشه که اصلا سلیمان و مقام انگشتر سلیمان عزیزان یک جایگاهه. یعنی شما چیزی به نام انگشتر سلیمان که تو تاریخ همه دارن دنبالش رو میگیرن وجود خارجی نداره. شما میتوانید
از یک نیروی عهدی بزرگ داشته باشید بر روی انگشترتون و او بشود برای شما انگشتر سلیمانی. گرچه مقام سلمان یا سلیمان یک مقام عزیزان، این یک مقام در دنیای ساحرها، در دنیای اونور آب این یک مقام مثل چی میمونه؟ مثلا مثل مقام استاندار، مثل مقام فرماندار، مثل مقام چه میدونم مثلا فرمانده نیروی هوایی. این یک مقامه. حالا کی میره جای اون میشینه؟ مثلا امروز آقای فلان کسه که مثل مقام مثلا پرزیدنت فلان کس امروز میره جای اون سر مقام پرزیدنتی میشینه، یا مثلا سوپریم لیدر، یا هر مقامی بالاترین مقام. این سلیمان یا مقام سلمان هم یک مقام دوستان، یک مقامیه که شما میتونید هر کسی رو جای اون مقام بگذارید. گرچه خب من فکر نکنم که کسی به این مقام برسه، ولی شما اولین چیزی که باید بدونید، باید فرق خرافه ها، داستان ها و اون مسائلی که از گذشتگان دور هی به امروز هر کسی اومده 4 تا دروغ و خرافه بهش زده و گذاشته. و متاسفم از این که من بارهای بار عرض کردم، بدبختی ما از اونجایی شروع شد که دین رو قاطی علوم غریبه کردیم. یعنی ما علوم غریبه رو وقتی وارد دین کردیم یا دین رو زدیم به علوم غریبه، بدبختی از اینجا شروع شد. علوم غریبه مسائلی است که ربطی به دین نداره. وقتی شما اومدی در یک کتابی در مورد یک مسئله صحبت کردی که یا صحبت کردن که اصلا کنه اون مطلب رو شما اطلاع نداری، الان بارها من مطمئنم که باز به دوستان بیام میگن داخل قرآن ندیدی که خداوند گفت چه؟ آخه بدبختی ما از همینجا شروع میشه عزیزان. شما اگر وارد علوم غریبه میخواید بشید، باید چشماتون رو باز بکنید، باید بینشتون رو بدون تعصب بکنید. شما دارید در علوم غریبه کنکاش میکنید، نه در حوزه علمیه یا مباحث دینی. پس این رو با هم چیکار بکنید عزیزان؟ جدا بکنید. پس متوجه شدید که ما یه چیزی به نام مقام انگشتری سلیمان داریم، یک مقامه، و شما هم می توانید انگشترهایی داشته باشید از این بحث، یا حتی انگشتری خودتون داشته باشید و چه کار بکنید که مثل تقریبا حالا با درصد خیلی خیلی کمتر، ولی این قدرت در اون آمپلیفای بشه و این به اصطلاح سیگنال هایی که در این کانی وجود داره اصطلاحاً چی بشه عزیزان؟ در این کانی این سیگنال هایی که حالا در رفت و آمد هستن قدرتمندتر بشه. پس این تا اینجا ما چیزی نداریم به نام این که آقایی کلکباز و حقه‌باز و کم بیشرافت و واقعا من نمیدونم چه صفتی روی این بذارم به نام بهزاد هوشمند ناهوشمند آکادمی علوم فریبه تیا که میاد دروغی به مردم تحویل میده که جن و موکل را داخل انگشتر کردم. شما جن ببینی خودت رو خیس میکنی آقای ناهوشمند علوم فریبه. پس لطفاً سر مردم کلاه نذار با این داستانهایی که داری به مردم میگی و این چرندیاتی که به مردم تحویل میدی. دوستان عزیز، اگر ذره‌ای در خودتون انسانیت رو حس میکنید، این رو برای دیگران شیر بکنید. اونقدر شیر بکنید که برسه به دست این کسانی که دارن میلیاردها تومان، میلیونها تومان، چه میدونم هزاران که خدا میدونه، ولی خب من تا اونجایی که خبر دارم این آقا به خاطر یه دونه سنگ 25 میلیون تومان داره پول میگیره. بفرستید به دست اونهایی که میلیونها تومان، چند صد میلیون تومان میخوان همین امروز ببرن به این نابشر بدن، به خاطر اینکه هیچ دردی که از او درمان نمیکنه بماند. پولشون که میره و یک آدمی اون برنشسته داره صفا میکنه و اصلا هم براش مهم نیست که مردمی که امروز تو این وضعیت قرار دارن چه خواهد شد. این رو بفرستید، شیر بکنید، اونقدر شیر بکنید، دست به دست بکنید تا به دست این عزیزان برسه. من دلم میسوزه به حال هموطنانم عزیزان، واقعا دلم میسوزه به حال هموطنانم. چرا باید برم پولهای چند ده هزار دلاری بدم به یکی که حتی الف علوم غریبه رو بلد نیست، حتی نمیتونه ابجد رو صغیر کبیر بکنه، چه برسه به بقیه مسائل. خب حالا مسئله مهمتر اینجاست، بریم سراغ
این که من به شما یه چیزی بگم که اگر انگشتری دارید و با چه شرایطی هست این رو بتونید ازش استفاده بکنید و یه مقداری اون سیگنال هایی که حالا در این داد و گرفت هست رو بتونید آمپلیفای قدرتمندتر بکنید. تا قبل از اینکه بریم عزیزان، اگر میبینید این کانال براتون آگاهی رسانه یا حالا اطلاعاتی رو در اختیارتون میذاره که شاید کمتر گفته میشه، لطف بکنید ما رو حمایت بکنید، کانال یه مقداری پیشرفت بکنه، صدای کانال از طریق خود الگوریتم یوتیوب به دیگر کسانی که ممکن هست همین امروز تحت ظلم واقع بشن و کلاشون رو بردارن برسه و هم خستگی رو از ما به در بکنید. زحمت بکشید 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان، و حتما اون گزینه‌ای که به شکل دست هست و گزینه پسندیدن یا لایک هست رو بزنید. این دو گزینه خیلی مهمه عزیزان. ضمن عزیزانی که اگر در کانال هنوز عضو نشدن خوشحال میشیم که سابسکرایب بکنن و عضو کانال بشن و حتما این زنگوله کانال رو عزیزان بزنید، بذارید رو همه. عزیزانم که در خارج هستن که همیشه عزیزانی مثل جناب سلطان، مثل بانو آزیتا و جناب تاهای عزیز و آقا امید، بقیه عزیزانی که به این کانال لطف داشتن و دارند، از طریق سوپر تانکس میتونید هر چند اندک به کانال کمک بکنید که این کانال روپا باشه و بمونه، چون ما هیچ اسپانسر مالی نداریم برای این کانال. خب بریم سراغ این مطلب. دوستان اگر انگشتری دارید در خونه، حالا چه رکاب نقره باشه و چه شما مثلا سنگی رو داشته باشید اون سنگ عقیق باشه، حالا سنگ هایی مثل سنگ زمرد و یاقوت هم میشه، منتها این اصولش رو بعد بهتون میگم. فعلا بریم سراغ این سنگ عقیق. عقیقتون زرد باشه، قرمز باشه، سلیمانی باشه، هر چی باشه مهم نیست، فقط عقیق بودنش مهمه. فقط از شما خواهش میکنم عزیزان، خواهش میکنم اگر هی میگید آقا این مسائل رو نگو، از کانال من برید بیرون، اینجا با نستید. من اینجا آگاهی رسانی میکنم دوستان عزیز، اینجا دستوری که میذارم بیش از هر کانال علوم غریبه است، اما آگاهی رسانی برای من در وهله اولی. اونهایی که میگن آقا چرا هی اینا رو کش میدی، عزیز من شما هنوز گرفتار این نشدی که کلات رو چند صد میلیون بردارن و بدبختی بکشی شبانه روزت بشه آتیش. پس لطف کن اگر میخوای این داستانها رو برای من بگی، از این کانال بیرون شو، برو اونجایی که به دردت میخوره عزیز من. تو این کانال تنها چیزی که وظیفه بنده است آگاهی رسانی برای همزبانم، برای هموطنمه و من برای خودم وظیفه احساس میکنم این رو هی تکرار بکنم. خب عزیزان این عملی که میگم رو الان ماه محرم شروع میشه و از ماه محرم میتونید شروع بکنید. از روز یک شنبه یا پنجشنبه میتونید این عمل رو که بهتون میگم شروع بکنید. فقط یادتون باشه عزیزان، قبل از این که این عمل رو انجام بدید باید نگین رو، اگر نگین شما هک شده، طلسم داره یا خاتم داره، باید ببینید چه کسی اون رو مثلا یک عامل اگه اون رو زده این کار رو براش انجام ندید عزیزان. اگر یک عاملی مثلا یه انگشتری دارید، این انگشتر رو براتون یک فرد عامل قلم زده و مطمئن اون کاری رو کرده که صلاحش بوده. حالا من کاری ندارم با بقیه که میان میگن اینجا مثلا انگشتر موکل داره، منظورم قلم زدن فردی عامله. ولی نه، مثلا یه انگشتری گرفتید که روش نوشته لا حول ولا قوة الا بالله یا همچین چیزی، یا مثلا انما امره اذا اراد شیئا یقول له کن فیکون، یا قول والله نوشته هر چی، به جز خواتیمی که کسی که عامل هست قلم زده. عرض کردم اون رو باید بذارید کنار، دیگه نمیتونید وارد این جریان بکنید. اگر نه یه انگشتری از این دست دارید، یک مقداری سرکه حالا سیب یا سرکه سفید قاطی میکنید، در یک ظرفی میگذارید، یک مقداری هم گلاب، حالا میتونید سرکتون رو 1 بگیرید، گلابتون رو 5 بگیرید، 1:5 با یه مقداری آب، یک مقداری ته این ظرف میاد، یه مقدار خیلی کمی سرکه میریزید، 5 برابر اون سرکه گلاب میریزید و یه مقداری هم آب قاطی میکنید. انگشتر رو عزیزان چجوری میذارید؟ انگشتر رو به این صورت میذارید داخل آب. این مثلا اگر نگینش باشه اینجا، این نگینه اگر باشه، نگین داخل این ظرف، میتونید این کار رو عزیزان روز یک شنبه انجام بدید و بگذارید حداقل 5 ساعت این ظرف
به اصطلاح انگشتر داخل این ظرف بمونه. بعد در میارید و میبرید زیر شیر آب میشورید که بوی سرکه ازش بره، گرچه سرکه رو خیلی باید کم بریزید که بوی شدید نگیره و خب نقره رو هم میخوره، میدونید که اسید هست. خب حالا میام سراغ اون عملی که من به شما عرض کردم. یک ظرف گلاب، یه مقداری هم آب، اصلش باید گلاب باشه، اصلش گلاب، یک مقداری هم آب، حالا 1/5 اون آب اضافه کردید نکردم، همین گلاب کافی هست. عملی که بهتون میگم رو باید بخون، فقط یادتون باشه بانوان گرامی نباید در دوران ماهانه طبیعیشون باشن. من بارها عرض کردم که من در این دوران بانوان رو مریض نمیدونم. اون کسی که به بانوان میگن شما مریض هستی خودش مریضه، این نشانه صحت یک بانوست. خب در اون دوران نباشید، اون دورانتون باید برطرف شده باشه، بعد این کار رو انجام بدید. این عمل عزیزان عمل 7 روزه مکرره، یعنی این عمل 7 روز باید بدون قطع شدن باشه. فقط قمر در عقرب نباشد زمانی که شما شروع میکنید عزیزان. این عملی که من بهتون میگم عزیزان دقیقاً اگر مثل اون داستانهایی که برای انگشتر موکل دار نباشه قدرتش، ولی کم از اون نخواهد داشت. یادتون نره این دستورات دوستان میلیاردها تومان باید برید بگیرید در کوچه خیابون، شاید خود اساتید هم بلد نباشه، اما اینجا من براتون میذارم، به شرط اینکه دنبال این دروغ ها نباشید و راه کلاهبرداری این دروغگوها رو باز نکنید عزیزان. ما هستیم که راه کلاهبرداری رو که باز میکنیم، یادتون نره. خب شما یه ظرفی، حالا این ظرف اگر این ظرفی که میخواید داخلش کار انجام بدید اگر مس باشد بهتره، اگر نقره باشد خیلی بهتر. اگر هم مس و نقره نداشتید مشکلی نداره که حالا ظرف شیشه‌ای باشه. فقط شیشه‌ایتون شیشه چی باید باشه عزیزان؟ شیشه‌ای باید، اگر شیشه استفاده میکنید شیشه تیره و اینها تاریک نباشه، شیشه‌تون شیشه به اصطلاح بدون رنگ باشه. بسیار خوب. شما مثل همیشه که من همیشه عمل رو بهتون گفتم، در 1 ساعتی از روز فقط عمل باید کی باشه؟ قبل از نیمه شب باید عمل رو شروع بکنید، قبل از نیمه شب شروع و تموم بشه. شما عزیزان مثل همیشه که عمل رو گفتم میتونید در 2 قسم این کار رو انجام بدید. اگر نماز میخونید بعد از نمازهاتون این چیزی که میگم رو باید بخون. نمازتون که تموم شد 21 مرتبه سر به سجده میگذارید و در اون چی میگید عزیزان؟ ذکر یونسیه. بعد اینکه ذکر یونسیه رو گفتید سر از سجدتون بر میدارید و 21 آیت الکرسی میخونید. این بعد از نمازتون. اگر نمازم نخوندید که حالا خودتون میدونید، ولی عمل نیمه شب، عمل نیمه شب صبح قبل از شروع عمل همیشه بهتون گفتم غسل و نیت انجام بدید صبح قبل از شروع عمل، یادتون نره. بسیار خوب. حالا شب رسیده ساعت مثلا 10 9 11 عمل زیاد طول نداره، تا قبل از نیمه شب دیگه باید عملتون تموم بشه. وارد یک اتاقی میشید که در اون اتاق کسی نباشه و ابتدا تحسین، یادتون نره اول اسراف بعد تحسین. در مورد تحسین و اسراف هم دیگه در کانال زیاد صحبت کردم، انجام میدید. و اگر چاقو دارید چاقوتون رو به این صورت جلوتون میذارید، لبش به سمت خودتون، ندارید هم اشکال نداره عزیزان، هیچ مشکلی نیست. بسیار خوب. ظرفتون رو باید کجا بذارید عزیزان؟ ظرفتون رو باید عزیزان روبروتون بگذارید. این ظرف رو که عرض کردم مس باشه نقره باشه اینا، ظرف یه مقداری گلاب، خیلی کم داخلش آب. انگشتر رو عزیزان میذارید داخل این، میخوابونید انگشتر رو داخل این ظرف. این انگشتر رو میخوابونید داخل این ظرفی که آب و مقدار زیادش گلاب هست. بسیار خوب. شروع میکنید عملی که من میگم. ابتدا 14 صلوات مخصوص مثل همه برنامه‌ای که گفتم، 14 استغفار مخصوص
صلوات مخصوصتون اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیا و المرسلین علیهم اجمعین و استغفار مخصوص استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. در پایان عمل دوباره 14 صلوات مخصوص رو باید بگید. بعد از اون شروع میکنید عزیزان 3 مرتبه سوره ملک میخونید. الملک میدمید داخل این. 1 مرتبه سوره چی میخونید عزیزان؟ الرحمن، دوباره میدمید داخل این. 3 مرتبه سوره قاف میخونید، دوباره میدمید داخل این. آخر سر عزیزان میاید و به اصطلاح میرسید به آیت الکرسی. این شب اول تا شب 6 هست. شب 7 دستورش یه کوچولو با این فرق میکنه. این شب اولتون هست تا شب 6. خب سوره قاف رو که خوندید میاد سراغ چی عزیزان؟ میاد سراغ آیت الکرسی. 72 مرتبه آیت الکرسی رو میخونید و دوباره میدمید داخل این. شب 7 عزیزان به جای 72 مرتبه آیت الکرسیتون 21 مرتبه است. بعد سوره یاسین دارید، باید این شب 7. شب 7 اینایی که اینجا گفتم شب 6. سوره یاسین در شب 7 اضافه میشه. و اما دعایی که باید آخر سر بگید بخونید: اللهم یا حی یا قیوم یا رب العرش العظیم یا رب الملائکة المقربین یا رب کاف و نون انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. اللهم یا قادر یا مقتدر یا عظیم یا کریم یا سبحان یا مالک یا حافظ یا حفیظ یا وکیل یا متین به حق رحمتک ایاک نعبد و ایاک نستعین. اللهم اعد بعزتک یا قادر و اغنی به قدرتک یا مغنی. بعد اینجا میگید الله لا اله الا هو الحی القیوم. خب عزیزان نگاه بکنید، من یه بار سریع بخونم: اللهم یا حی یا قیوم یا رب العرش العظیم یا رب الملائکة المقربین یا رب کاف و نون انما امره اذا اراد شیئا یقول له کن فیکون. اللهم یا قادر یا مقتدر یا عظیم یا کریم یا سبحان یا مالک یا حافظ یا حفیظ یا وکیل یا متین به حق رحمتک ایاک نعبد و ایاک نستعین. اللهم اعز بعزتک یا قادر و اغنی به قدرتک یا مغنی. اینجا میتونید عزیزان در این قسمت نام و نام مادر خودتون رو بگید. مثلا اغنی به قدرتک یا مغنی، مثلا برای مثلا یا به اسم مثلا علی زایده مریم الله لا اله الا هو الحی القیوم. این رو عزیزان یادتون نره 3 مرتبه چیکار میکنید؟ میگید. بعد در آب میدمید، به جفت کف دستاتون میدمید و چیکار میکنید؟ این عمل اینجا تموم میشه. هر شب همینه و فقط اون به اصطلاح آبی که اون آب گلابی که داخلش انگشتر هست رو باید ببرید زیر نور چی بگذارید عزیزان؟ زیر نور تنجیم، زیر نور آسمان، زیر نور ستارگان. شب نور نیست ولی منظور همون انرژی ستارگان تا قبل سپیده صبح. بعد سپیده صبح بیارید خونه، دوباره فردا شب
دوباره کارتون رو انجام بدید، بگذارید روز آخر که کارتون تموم شد و به اصطلاح روز هفتم بود که باید ببرید دیگه، فرداش کاری ندارید عزیزان، اون آبی که درش انگشتر هست وقتی سپیده صبح که رفتید برداشتید و انگشتر رو میکنید به کجا؟ رو میکنید به سمت قبله پیروان ختمی مرتبه، یعنی به سمت جنوب غربی و 3 بار به اصطلاح آیت الکرسی رو به دست راست خودتون یا خانم باشید به دست چپتون فوت میکنید و انگشتر رو میگید انما امره اذا اراد شیئا یقول له کن فیکون، انگشتر رو داخل دستتون میکنید و اون آبی گلابی رو که داخلش انگشتر رو گذاشته بودید بعد از 7 روز اون رو میبرید پای یک درختی یا یک جایی میریزید که زیر پا نباشه، داخل گلدانتون میریزید. این انگشتر یواش یواش در زندگی شما معجزاتی رو برای شما به ارمغان خواهد آورد که اون کسانی که دنبال انگشتر موکل دار هستن اینها رو حتی بعد اینکه برن از تیاب و هر کلاهبرداری بگیرن این اتفاقات در زندگیشون نخواهد افتاد. من این رو به رایگان در اختیار شما عزیزان گذاشتم، امیدوارم که از این بهره مند بشید و این کلیپ رو هم اگر واقعا ذره‌ای در خودتون انسانیت حس میکنید بفرستید برای اینون، بذارید این مردم از این همه گول خوردن و اینها نجات پیدا بکنه. امیدوارم بهترین ها نصیبتون بشه، امیدوارم که تندرستی حاصل بشه براتون و بندرم ببخشید در این 1-2 روز واقعا اینترنت من بسیار ناجور بود، نتونستم در خدمت عزیزان باشم. انشالله امشب بتونیم در خدمت عزیزان باشیم در لایو. کانال لایو رو هم حتما سابسکرایب بفرمایید تا برنامه دیگه، تا آموزش دیگه و آگاهی رسانی دیگه. دادار پایدار یار و یاور شما.